بینندگان عزیز، بار دیگر صبح هر یکی شما را بخیر و شادی میگوییم و چون اینجا علاقه کارگردانی ما پیشصفی کردن، معرفی کردن مهمانان ما را، بله من تنها نام و نسبشان را میگم که این کس استاد سعید قادر یعقوبوف میباشند و استاد دیگری ما یوسف جان بابایی جان هستند. میگیم به بیننده که الان با ما در ارتباط هستند. السلام علیکم. و علیکم السلام. میشنویم شما رو بیننده عزیز. همه شما رو بخیر میگویم. تشکر زیاد. تشکر. من نگینه در ولایت سوخت. سوال شما. بله. میخواستم یک ترانه از استاد سعید قادر یعقوب. شعر سرود مادری زیادین روزات رو پخش میکردیم. تشکر زیاد بیننده عزیز. روزی دیگر و اینجا ما گفتیم سرود مادر را گفتیم. سرود مادر رو گفتیم. ما اینجا علاقه استادان در مهمانی ما هستند و من از استاد سعید قادر یعقوب خواهش میکردم که چند مصرع از سرود در وسط مادران اجرا کرده باشه. چون بخش مادر را ما جنبست کرده. برنامه را ما ادامه میدیم. کدام سرود در وسط مادر؟ یک سرود است. سلامت باشید بیننده عزیز. مرحبا صحبت را ادامه میدادید. من سرود است. مهر نسا با نام چون خدای مهربان دنیای رازی مادرم. یک دو چند مصرع استاد عزیز؟ دو مصرع خوانده می‌دم. باشه. همون تماشا کنید. چون خدای مهربان دنیای رازی مادرم مثل هورانی بیشتی در نماز مادرم مثل هورانی بیشتی در نماز مادرم